امروز کلاس دیتیلینگ داریم. همینطوری که داریم می‌بینیم ماشین من یه عالمه خط و خش داره و زیر دراش کاملا قیر پاشیده شده و امروز به وسیله این چیزایی که خریدم می‌خوایم پولیشش کنیم توی چند مرحله و قیرای زیر درشو از بین ببریم و آموزش ببینیم با هم دیگه. اولین محصولی که داریم پنبه است. دومیش اینه که از دوستمون داشلی دوم، داشلی شماره 2 گرفتم. فکر نکنم هم زیاد جون داشته باشه ولی تست کنیم. حد مخصوص پولیش اول، لایه اول باید یه لایه زبر و خشن اینجوری که بهم گفتن دارم میگم. کامل شاید نتونم خوب توضیح بدم ولی دو تا پولیش داریم. یکیش مرحله اوله که زبره، یکیش مرحله دومه که براق میکنه و پولیش نرمه. خب این مال همون مرحله اول است. خب این یکی اون پد نرم است که مال مرحله دومه و تینر 1000 که برای قیر 10000 برای قیر استفاده میشه. این قیرایی که زیر در پاشیده. میگم با روغن خوراکی هم میشه، من نداشتم الان بیارم تست کنیم. مگر اینکه از این پیکان روغن بکشیم، توش پر روغن خوراکیه. بریم تو کارش. حالا خداییش من زیاد وارد نیستم خب، ولی این چیزی که از بقیه دیدم و بچه که بودم بابام پنبه بهم داده ماشین پیکان پولیش کردم، چیزایی یاد گرفتم. ماشین اولا باید تمیز باشه. من همین الان کارواش آوردمش، تمیزه. خب دوم که باید رنگ منگاشو اوکی کنیم، مثل اینا، مثل این رنگ و این خط و خشا و این رنگ پریدگی‌ها و این سنگ خوردگی‌ها. ولی خب الان وقتش نیست و تنها کاری که الان میتونیم بکنیم این قیرا رو درست کنیم. من توی این ویدیوهای اینستا دیدم که چه راحت پاک شد. من دیدم با روغن خوراکی این کارو میکنن و با محلولای دیگه، محلولایی که تو خونه هست. ولی چقدر راحت پاک شدین. خیلی بده این قیرا. نکن. قیرایی که تو آسفالت نو که دارن میزنن پره. این دونه‌ها همه قیره. چقدر زیاده. بعد یه اتوبان تهران بهش قیر چسبیده. من بچه بودم بعد بابام خرید و فروش ماشین انجام میداد یه خورده. اون موقع در این سطح هنوز انجام نمیداد ولی خب یه خورده انجام میداد. بعد پیکان میخرید، قسمت شستشو پولیشش با من بود. و اون موقع از این دستگاه نبود. دستگاه بود ما نداشتیم. بعد با دست اینجوری پولیش میکردیم. با دست هم بهتون میگم که اگه این دستگاه نداشتین چجوری میتونید پولیش کنید. ولی خب دوران به شدت مسخره‌ای بود. اصل جنس توی اینجاست. نگاه کن. چقدر دونهش درشته که هرچی میکشی هنوز داره کثیف میکنه. اینجا داشلی رو میخواست بگه که قربون دست و پا بودویی. یه نفر تو اینستا گفت 570,000 تا هم لایک خورده بود. گفته بود این سیاهی ها رو میتونید با پنبه و تینر بگیرید. خداییش حق گفته بود. تقریبا تمام این قیرایی که خاشیده بود رو پاک کردیم. بریم برای مرحله بعدی. از اونجایی که میخوام کامل تاثیرش رو بفهمیم که پولیشکاری واقعا تاثیر داره یا نه، میخوام یه چسب بزنم مثل این دیتیلینگ کارهای خیلی حرفه‌ای. یه چسب افترم به افترم بزنم، این ورش رو پولیش کنم ببینم فرقش با اون ور چیه. اینجوری تو فیلم قشنگ پیدا. حالا اینی که کدوم اول بود کدوم دوم نمیدونم، ولی پشتشون یه سری مشخصات داره. یه کات داره، یه شاین داره. بعد این کاتش روی 4، این کاتش روی 8، این شاینش تا آخر بالاه، این شاینش پایینه. این اون زبر است. فکر نمی‌کردم حقیقتا اینقدر قدرت داشته باشه. مرحله دوم رو باید باز کنیم. این چیز مرحله دومه. پدی که داره تقریبا خشکه، مثل این چیزاست، مثل این فوماییه که میذارم برای این گلای ماشین هرسینی میچسبونن بعد گل میزنن رو. جنسش مثل اوناست. اینا همشون میچسبونن. فقط وسط بچسبونیمش. خب چسبید. این چیزا وسیله‌های پولیش هم من بار اولم دارم میبینم ولی نگاه کن سرعتش رو میتونی تغییر بدی. الان یه پولیشی میذارم، کلا اصلا میخوام تغییر شغل بدم، میخوام سوله رو درش بزنم چی دیتیلینگ بنیامین، بعد از اون ماشینام که هستن استفاده کنیم به عنوان تبلیغات آردی. اون کمپره که هیچی، این پیکانم میذاریم نماد کارمون که نماد تمیزی و محبوبیت پیکانه. 5 نقطه به اندازه نخود چند تا شد؟ 5 تا شد. یه دونش عدسی بود، اندازه عدس. بذاریم ببینیم چی میشه. گفت که باید بذاری روش بعد روشن کنیم. قبلا مال چوب بوده، باش چوب درست می‌کردن، یارو داره گرد چوب می‌ریزه. ولی خب به نظر اوکی، میگم 5 تا. روش سنتیش هم می‌خوام بهتون بگم، اون روشی که من دهنم سرویس می‌شد یاد. روش سنتیشو اگه به مدت سال‌ها انجام میدادی کتف سمت راستت می‌شد اینقدر. چون همش زور رو دست راستت بود. می‌زدی روی اینجا، خب بعد اینجوری باید می‌مالیدی. کل ماشین‌ها من الان خسته شدم. ولی واقعا جواب بود. واقعا این قضیه جواب بود.
دیسکش میخوام پاک کنم ببینم تاثیر داشته یا نه، یا باید بیشتر نگه داریم. پیدا؟ آره این خطای چیزو نداره. یه چیزی بهش میگن به اینا، این خطای ریزی که با دستمال و اینا میفته یه چیزی میگن. حالا این قسمت نداره دیگه اونا رو. تقریبا کمتر شده اگه میبینی. ها پیدا؟ پیدا نیست. بس کمتر شده اگه پیدا نیست. ها ها ها. بزنیم تو کارش آجی. پول در میاری. آقا من یه چیزی بگم، حقیقتا من بلد نیستم. بعد نیاد بگید که بعضیا میان کامنت میذارن فوش کشی. اینجا که بلد نیستی نگو. اینجوری دقیقاً. من دارم برای ماشین خودم انجام میدم. حالا دیگه تجربه است که با هم دیگه داریم کسب می‌کنیم با مخاطبمون. 4 تا چیز من یاد میگیرم. 4 تا چیز مخاطب بلده تو کامنت من میگه من یاد میگیرم. ولی این چیزی که تا الان من فهمیدم خیلی خوشگل شد. قشنگ من حس می‌کنم خطاش کم شده. حالا بیا مرحله دومو بزنیم. این تیکر این چسبه رو بردارم ببینم چقدر تاثیر. اگر رنگ بلند نشه با این چسبه. این یکی که سبزه رو خورده میزنم، این سبزه همون چیز است. اونه که فقط براق میکنه. یعنی خط و خشای ریز و عمیق و سنباده نمیزنه، فقط حالت براق کردن رنگه. خب این قسمتی که پولیش زدیم میخوام تمیز کنم چون حالت چربی داره، ولی من کاملا دارم میدونم که تو فیلم اونجوری که من دارم میبینم پیدا نیست. بریم برای چسب کندن. پیداه؟ واه رنگ ماشین باز شد حاجی، پشمام چقدر کامل پیداه. آره چقدر افتادم جلو. اینا بچه‌هایی که دیتیلینگ کارن چند میگیرید این کارو انجام میدید؟ الان چقدر افتادم جلو؟ من 5 تومن افتادم جلو. ها البته برای ماشین ایرانی اینقدر فکر نکنم بگیرم، ولی خارجی‌ها قطعا 10 15 تومن میگیرن یه همچین کاری بکنن. خیلی تمیز شد. ولی ما باید از این سبزه بیشتر بزنیم چون الان خط و خشو داره. این خط و خشش باید صفر بشه. بعد اگه استقبال کردید حال کردید میریم برای مرحله بعدی سرامیکش هم بکنیم، با اینکه همه جاش رنگ و داغونه، ولی خب یاد میگیریم دیگه. بریم برای اونور چیزام بزنیم، اونور کاپوت. این بعده این بفترم افترم. این قشنگ خط پیداه. داشتم میگفتم ما الان دیگه همه اون کاری که باید میکردیم اون شما یاد میگرفتی یاد گرفتی. البته مرحله بعدش هم داره که تموم شده، یه شستشو باید بره. این پولیشا فکر نکنم بعد روی ماشین بمونه اینجوری که من میدونم. گفتم باید از تریک این چیزا، این بیوتی ها استفاده کنیم. دیدی دارن آرایش میکنن و صحبت میکنن، خاطره میگن. حالا منم باید پولیش کنم و خاطره بگم براتون. بابا وقتی که صبح خوابیدار میشم تو دستشویی میکروفون پیش من رفته بودم اون وقت دستامو بشورم انقدر کثیفه دستام. کامل کاپوتو زدم، هم قبل هم بعد. خب الان میخوام تمیزش کنم ببینیم چه جوری شده که بعد دیگه مثلا فقط زبر بقیه بدن رو بزنیم، در آخر اون نرمه رو بزنیم و قضیه رو تموم کنیم. فقط این کاپوت رو تستی زدم ببینم چه جوری شد. واو پرفکتو. یه یارویی هست بکنم عراقیه یا نه عرب که هست. خب بعد کچل چیز میذاره، عینک مشکی میذاره، اینجوری رو سقف ماشین میاد پایین میگه بیگ پرابلم. حس اونو بلزه اون دستو. قطعا اگه تو فضای مجازی صبح تا شب سر توی موشی باشه دیدیشونو. خب پیداه که خط و خش نداره. صفر شد ماشین همین الان از کمپانی اومده. بریم تو آفتاب ببینیم چه جوری شده. وای کور شدم، وای چقدر برق میزنه. وای تبلیغ کار بکنم، خداییش تاثیر داره. نمیشه نگاش کرد واقعا. بدون چشم غیر مسلح نمیشه نگاش کرد. که نه ماشین رو قاچ کنه. ولی اصلا رنگ ماشین باز شد. رو باید کامل بزنی. نمیدونم تو فیلم پیدا یا نه، ولی کامل که بزنیم مشخص میشه. باید از اون جایی بریم که اینجوری از این چیزا هستن، مهتابیا هستن به ترتیب اینجوری برق میزنه. باید برید توی همون جا ببینیم. بریم بقیه‌شو بزنیم. برگشتیم به سوله چطور ممکنه. و این دفعه ماشین رو سر و ته گذاشتیم. یه دونه دیگه از این قرمزا خریدم، من مارکش هم چیه ولی چیز باحالیه تا الان که داره کار میکنه. بریم ادامه‌شو بزنیم و یه سری چیزایی که من در این همه سال کارهای فنی تجربه کسب کردم میخوام باهاتون به اشتراک بذارم. مثلا اولین تجربه‌ای که کسب کردم اینه که همیشه دوستاتون رو به کارهای فنی که انجام میدید دعوت کنید. داشلی اومده. داشلی فیک. داشلی فیک معرفی. ببین کاپوتو زدم عشق کن. هیچ تأثیری نداشت. بالای بالا. البته این با تینر میره. بالای بالا انگار رو ابرا حسی که دارم. کپی رایت نخوریم. زوج هنریمون نیست علی. دلم اون براش تنگ شد. میاد فردا میاد. بچه‌ها فردا اون یکی علی اصلی میاد. علی کیک میره.
این رنگ سپرمشکی داره بلند میشه. تینر زدیم. این فکر کنم کیلر روش نپاشیده نه؟ آره. مرسی. ولش کن. اینم باید بکنی ولی خب این کنده چرا کنده شد؟ آماده یا باید بشینی به کار قشنگ. ذهنم خسته است امروز اومدم. ذهنش که خسته میشه میاد تو سوله من. اینجا ذهنا رو ما باز می‌کنیم. وقتی فشار زیاده اومده بود که اشته. داداش خیلی داری میزنی. هزینه کردی. همه علیا به حالن پایه عشق وای چه شاین. بچه ما یه بار گرفتیم صدا نداشت روی هایپر بود. نگاه چه برقی میزنه خدایش. این مرحله اوله و من رد دادم کلا یکی یه قیمتی بهم گفت سر یه چیزی. همه اون چیزایی که الان گفتم دارم تکرار میکنم. سعی کن اون حرفایی که تو دارم فکر می‌کنم بگو. ببین اگه میخواد قیمت یه چیزی رو بالاتر بگید یهو بگید. اینقدر ناز نگید که آدم هنوز تو شوکه بچه. یه قیمتی به من سر یه چیزی گفتن خب انقدر این ماشین رو میخوام پولش بزنم بشه بنز. بریم به سمت سقف و ستون. قابل توجه بعضیا. این می‌بینی چیه علی؟ می‌بینیش؟ آره یه انگشت رنگه. آره. اون موقع که خواستم کاپوتش رو رنگ کنم طرف اومد رنگو بسازه یه انگوش اینجا زد پاکش نکرد. این با تینر میره چون چیز نداره. کیلر میلر رو این داستانا نداره. بذار یه چیز بزنیم این میره. فردا جدی می‌خوای روشنش کنی؟ آره این روشن میشه. می‌خوایم ویدیو باش بگیریم. اوف. نمی‌دونم روشن بشه یا نه. طرف خودمون می‌بینه. بو فلافلی میده فقط هر بار که روشن میشه. نمی‌دونم روغن داره یا نه. داره البته روغن خوراکی توشه. مرسی. وای چه شاینی داره. رفت؟ آره. نه. یکم دیگه بزن. الان آتیش می‌گیریم. خب بچه ما الان اینجا رو خیلی نشستیم بهش. نگاه کن هولوگراما رو نده. هولوگراما رو خیلی داره. خب بهتر شده ها ولی خب هولوگرام هنوز داره. نگاه کن خط خطای ریز. حالا می‌خوام این تیکر رو گیر عقب و اون نرمه چه رنگی بود سبزه. اون یکی بزنیم ببینیم تغییر میکنه یا نه. کیک درست کرده. چند سالشه؟ نه خب اینا که این خامه‌هاشه. اون چیزش کنده شده. 200% 206ش. به اضافه 6 کنده شد. ولی خب هیچ تأثیری نداشت تا الان که ما کار کردیم. مرسی که تا اینجا ویدیو اومدید. هیچ تأثیری نداشت. ما اینجا صافتش هم زدیم، نرمه هم زدیم. ولی هولوگرامای ریز می‌بینید داره. اصولا اینا رو نباید ما الان کارمون اینه که اینا رو ببریم ولی در کل ماشین سفیدتر شد فقط چرک کردیم. آره خداییش چرک بریم شد. همون. حالا دیگه بسته به این که ما تخصص نداشتیم اون کارمون این نیست. خوبه یه چیزی میگه اومدیم چیکارش کنیم چیکارش کردیم اومدیم چششو زدیم آقای ابروشو درست کنیم زدیم چششم کور کردیم. این رنگش بلند شد. بچه‌ها تینر به این نکشید. مرسی. اینا فابریک اگه نیستن تینر بهش نکشید. تانک یو. ما به اینجا رسیدیم. خب ما سمت راست ماشین رو کامل زدیم. هیچ تأثیری نداشت ولی خب تلاش خودمون رو کردیم. این طرف ماشین کامل زدیم ببینیم چه جوری میشه. خب اون طرف ماشین نزدیم. بقیه‌اش می‌ریم برای فردا چون که اگه ببینید شب شده. چطور ممکنه؟ این طرف ماشین که چرک کثیف. ولی اگه نگاه کنید قشنگ پیدا چقدر خط و خش داره. نگاه کن. خط و خش اینور نگاه کن. چقدر داشت. و اینم خط و خش اینور که تقریبا خیلی کمتر شد. پس تاثیر داشته. الکی نبوده. اینی که می‌بینید چربه یه جوریه. خاطر اینکه ما هنوز تمیز نکردیم. ماشین رو باید خوب بشوریمش بعد. روز دوم خوش اومدیم. اون نکته‌ای که در مورد چیز بود در این تجربه من بود خواستم بهتون بگم اینه که پرفشار کار نکنید. من این چند وقته واقعا پرفشار کار کردم. از ورزش هم افتادم از زندگی افتادم. به خاطر همین الان شولکس کردم آروم مراحل رو پیش میبرم. وگرنه من یه روزه میتونستم این ماشین رو پولیش کنم ولی خب الان 2 روز طول کشید. میریم دنبال داشلی. ببین داشلی کجاست؟ به دنبال داشلی هستم. آیا کسی داشلی را می‌بیند؟ راستی داشلی اصلی هم امروز میادش و یه سری ویدیوهای دیگه می‌خوایم با هم دیگه بگیریم که توی قسمت‌های بعدی می‌بینیدش. چنلمون برکت می‌خواد بهش برگرده. زوج هنری من داره میاد و ما به سوله رسیدیم. چطور ممکنه؟ آیا درخشش داشلی را می‌بینید؟ آقا بریم بقیه ماشین. ما توی سوله وسیله گرمایشی نداریم. تمام وسایل گرمایشی که داریم اینه. اینو جلوی خودمون می‌گیریم گرممون میشه. واقعاً هم گرمه نه؟ این قسمت ماشین قسمتیه که پولیش نشد الان می‌خوایم سرتاش کنیم پولیشش کنیم. ما یه خورده بی کلاس بازی در آوردیم. خب ما بعد از این دستکشای مشکی می‌گرفتیم. خب بعد با کلاس میومدیم اینجوری بعد چیزام بعد سیسش هم میرفتیم باش همزمان. بریم. مسخره بازی نکن. امروز انرژیمون بالاه. برگشتیم به دوران قدیم. بچه‌ها این سریع پولیش ما کثیف شد یعنی
پر شده دیگه. خب ما با تیغ نتونستیم اینو چیزش کنیم، یه لایه از روش برداریم. میخوایم با منیفرز برداریم. منیفرز تو روشن کن، من روشن میکنم. عینک‌بینی زدم. آماده ای؟ تمیز شد. فقط اینجاش سیت گرفتیم. نه اینجاش مال قبلیه. نگاه کنید می‌بینید؟ بذار بیام نزدیک‌تر. تقریبا ترتمیز شد، بهتر شد. میخوای یه دور دیگه بگیریم صافش کنیم؟ دوربین رو روشن کردم که اگه اتفاقی افتاد تو دوربین ثبت بشه. همش بندازیم گردن علی. ببین این لبه ها نگیر دیگه، از این لب بگی بیا بیرون. همین کار کردم. آماده ای؟ افترر بفترم منتظر فالوینگ کردن فالوورادان هستم. خب بچه‌ها ما رفتیم مرحله دوم، یعنی اون سبزه. داریم اون سبزه رو می‌زنیم که اگه نگاه کنید خیلی تفاوت ایجاد کرده توی بدنه. بزنیم ببینیم آخر ماشین چجوری میشه. سقفش هم نزدیم، حال نداشتیم. مرسی. سقفش همه جا دامبودتر بود. ما ماشین رو جابجا کردیم، دلبر رو جابجا کردیم. چیکار کردی؟ اینورشو زده بودیم، من نمی‌دونستم. اینو دیروز زدیم. مثلا حواسم نبود. حالا می‌خوایم سقفشو بزنیم، حالا که تایم اضافه داریم، سقفشو بزنیم. وضعیت سقفش هم اینه، نگاه کن. بفترمه. این بفترمه. بریم افترش هم بهت نشون بدم. بچه‌ها ما مرحله دومش هم داریم میزنیم. بعد دیگه تقریبا تمومه. این حجم پنبه‌ایه که مصرف شده، نگاه کن، پنبه‌ها زیادن. و اینم از سقف ماشین که دیگه رو به اتمامه. فقط آخرین کاری که باید بکنیم اینه که ماشین رو با یه شامپو و لیف نرم بشوریم تا این چربیاش بره و این موادها که مثل سنباده ریزه از روش پاک بشه. دوستان داریم به بخش ناراحت کننده ویدیو بنیامین نزدیک میشیم، بخشی که به بخش‌های انتهایی این ویدیو میرسیم. ولی خب من توی خونه‌ام لوله آب گرم دارم، بعد ببرم اینو با آب گرم خوشگل بشورم، تمیزش کنیم، بعد یه چند تا راش حرفه‌ای ازش بگیریم ببینیم اصلا تغییر کرده یا نه. ولی خب چرک ماشین قشنگ برداشته شد، ماشین رنگش باز شد، روشن شد. نداشت علی. ببین حموم کردیمش حسابی. کی؟ فکر اوکی بریم دیگه. ولی شاینینگ شده، شاینینگ. اوف شاین رو نگاه کن، شاینینگ رو. از اونجایی که این ماشین از روی رینگ افتاده، همونطور که می‌بینید افتاده روی زمین، ما در تلاشیم که اینو درست کنیم برای ویدیو بعدی. گفتم که براتون ویدیو بگیرم با اینکه ربطی به اون قضیه نداره، ولی خب ما می‌خوایم با هم باشیم. همونطور که دیدید ما استفاده از اهرم‌ها ماشین رو بردیم بالا و سنگ و من گذاشتیم زیرش. سلطان اومد دم در، فقط باید بشوریمش. یه دونه از این دستمالا و مایع ظرفشویی مایع دستشویی الان فعلا من دارم. شامپو تو خونه من گیر نمیاد. این همون قابیه که من آردی رو می‌بردم دم در فیلم می‌گرفتم ازش. شب باحال بود. رفتم زور گرفتم، خوابیدم، انقدر خوابیدم که نگو. ماشین کامل شستم، بریم یه جا که آفتابی ببینیم چیکار کردیم. پر شدم. من از یه سیاره دیگه اومدم، به آفتاب سیاره شما عادت ندارم. جدی میفرمایید؟ خب اینم از ماشین ما، چیزی اصلا پیدایی که تغییر کرده. اول آخر ویدیو برای شما شاید 20 دقیقه گذشته باشه، ولی برای من 2 روز گذشته، یادم نمیاد قبلا چجوری بود. فقط میدونم این درش در عقبش خیلی داغون بود، ولی خیلی اوکی. سفید شده فقط همین. اینا من نمای پشتی ماشین، اگه چیزی پیدا باشه، ولی خب تمیز شده خداییش. اینا وضعیت هولوگرام و اون دستمالی که من کشیدم. و اینم نمای سایه ماشینه. هزینه‌ای که برای این ماشین کردم حدود 1 تومن بود. حالا 1 تومن نرسید ولی 1 تومن بود. ولی زحمتی که داشت 10 میلیون بود. به خاطر اینه که شاید ببریدش مثلا پولیشش بکنید یه هزینه بالایی بگیره. واقعا زحمت داره و شما باید 1-2 روز اینجوری با این دستگاه بسابید. و در آخر میخوام یه سری سخنان با شما به اشتراک بگذارم. سخنان دل بنده حقیر میباشد. که آردیو اون داستان براش پیش اومد که اومدن گرفتنش و همه لوازمش رو ریختن پایین، گفتن دیگه از این کارو نکن. از اون موقع فکر کنم شاید 6 ماه من از اون موقع تا همین چند روز پیش حالم داغون بود سر اینکه این اتفاق افتاد. حالا کاری نداریم، بالاخره ما کارمون بود، این اتفاق افتاد. منم به شخص آدم حساسی ام، افسرده شدم، حالم بد شد، بی انگیزه شدم. ولی خب خودمو دارم جمع جور میکنم دوباره بهتر کنم. من اگه خودمو جمع جور کنم با این تجربه و تجهیزاتی که الان دارم خواهم ترکوند و ویدیوهای خفن‌تری میذاریم که هممون لذت ببریم. چون من خودم از ویدیو گرفتن خیلی حال میکنم، مثلا علاقه دارم به این کار. یه حرکتی انجام بدیم، یه ویدیویی بگیریم، خودم دوست دارم چون سختی خیلی کار ما داره. و از اونورم که با این
تجهیزات و دم و دستگاهی که داری میتره کنی. خلاصه مرسی که حمایت کردین این مدتو که من فس بودم. تا برگردم بشه اون آدم سابق ممکنه یه خورده طول بکشه، ولی خب لایکش کنید ویدیوها رو. تعداد لایک‌های ویدیو ما واقعا پایینه و یه مدت اصلا رنج ویومون اومد پایین. به خاطر همین لایکش کنید، کامنت برام بذارید، همه کامنت‌ها رو میخونم و چاکرتونیم. خداحافظ.